درود دوستان. ما امروز میخوایم در مورد لکنت زبان صحبت کنیم. مسئله‌ای که خیلی‌ها ازش رنج میبرن و راه‌های زیادی رو به کار بردن که مؤثر نبوده. ما امروز در خدمت یکی از دوستان عزیز هستیم که در کودکی با این مسئله دست و پنجه نرم میکرد و تکنیک‌هایی رو به کار برده که تونسته خودش رو درمان کنه. لطفاً تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. خب عرس عزیز، خودتون معرفی کن. عرس هستم، 46 سال سن دارم و در خدمت شما هستم. از چه سنی فهمیدی که نمیتونی حرف بزنی یا چه حسی داشتی مسئله؟ من از سن 7 سالگی متوجه شدم که نوع گفتارم با دیگران فرق میکنه و نمیدونستم که اسمش لکنت باشه و خب دچار چالش های خیلی خیلی زیادی شدم توی خانواده، بین دوستا و همسن و ساله خودم. حالا فکر کردی به این که هیچ وقت بهتر نمیشی یا؟ بله خیلی شده که احساس سرخوردگی زیاد داشته باشم، احساس انزوای شدید به خاطر مسخره کردن دوستان یا همسایه ها یا همکلاسی ها. اولین بار که تونستی یه جمله رو بدون لکنت بگی چه حسی داشتی یا چه زمانی شروع شده؟ فکر میکنم اولین باری که تونستم این جمله رو، حالا هر جمله رو به یاد بیارم که خیلی به من حال داد اصطلاحاً و اعتماد به نفس گرفتم، زمانی بود که رفته بودم پیش یک گفتار درمان و خیلی راحت و خودمونی شروع کرده بود با من صحبت کردن و یک احساس اعتمادی رو در من ایجاد کرده بود تا بتونم اعتماد به نفس داشته باشم. اینی که عرض میکنم احساس اعتماد با توجه به حس و حال اون دورانم، حدوداً 10 سال تا 11 سالم بوده دارم عرض میکنم. اگه الان یکی جلوت نشسته باشه که لکنت داشته باشه و تو 30 ثانیه بخوای بهش حرفی بزنی چه چیزی بهش میگی؟ اولا که سعی میکنم بدون اینکه میمیک صورتم تغییری کنه دقیق به حرفاش گوش کنم و اجازه بدم که حرفاشو بزنه، چون معمولا این کارو آدمای عادی، اصطلاحاً اونایی که لکنت ندارن، انجام نمیدن. باید اجازه بدیم که شخصی که لکنت داره حرفشو بزنه و اون فشار رو رد کنه. خیلی شخصی که لکنت داره حواسش ضمن این که به لکنتش هست به واکنش هایی که از طرف مقابل میتونه بگیرم هست و اون میتونه تنش ها رو توش بسیار بسیار بیشتر کنه. و خب در این حال به نظر خودم تنها چیزی که میتونم به کسی که لکنت داره بگم اینه که یه نفس عمیقی بکشه، آروم باشه، یه آبی بخوره یا یک چیز خنده‌دار یا یک جمله‌ای که میتونه احساس برادری یا صمیمیت بیشتری ایجاد کنه رو بهش بگم تا بتونه یک مقدار اعتماد به نفس پیدا کنه و بتونه ادامه جمله رو بگه. از چه سنی شروع کردی به درمان یا کسی بهت گفته، تو رو معرفی کرده به گفتار درمانی چیزی؟ اولین شخصی که منو پیش گفتار درمان برد خانواده‌ام بودن. به طبع از زمانی که متوجه شدن که من لکنت دارم، سن 8 سالگی بوده که رفتم پیش یک خانم دکتری. سن 10 سالگی بوده رفتم پیش یک آقایی و سن 13 سالگی که حالا خاطرات خیلی جالبی هم دارم. یکی از خاطراتم اینه که با اون خانومی که دکتر گفتار درمان بوده صحبت میکردم.
بهشون گفتم که شما لکنت داشتین؟ گفت نه ولی اداشو در آوردم. گفتم پس شما به درد من نمیخورین، چون شما نمیدونید که کسی که لکنت داره چقدر میتونه تحت فشار باشه، چقدر سرخورده میشه، احساس سرخوردگی میکنه، چقدر منزوی میشه از جامعه و احساس میکنه که همه روش زومن. خب من در خدمت شما هستم. خب پس اینجوری شد که به اون کلاس‌های گفتار درمانی ادامه ندادی؟ نه پس ادامه چیکار کردی که بعدش؟ واقعا تنها چیزی که به ذهنم اومد این بوده که هیچ کسی به جز خودم نمیتونه به من کمک کنه. یک مسئله‌ای که بسیار توجه منو جلب کرده و قطعا عزیزانی که لکنت دارن این بوده که زمانی که خودشون تنها هستن و کتاب میخونن بدون هیچ لکنتی میتونن کتاب رو بخونن و متوجه شدم البته این مسئله برای خودم هم اتفاق افتاده، قطعا برای عزیزان ما هم این مسئله هست. متوجه شدم که دلیل لکنت داشتن ما قضاوت دیگران از بیرون هست به ما. اومدم تمرینات خیلی جالبی رو شروع کردم. از زمان کودکی سعی کردم که به خودم بپردازم و فهمیدم که چه جالب یک چیزی داریم به اسم مدیتیشن و یا مراقبه. البته خب مراقبه با مدیتیشن فرق میکنه و کم کم تونستم این اعتماد به نفس رو تو خودم پیدا کنم که زمانی که دارم با کسی حرف میزنم نگاه هم به درون خودم باشه. درست اینه که تنها توی اتاقم نشستم و دارم برای خودم کتاب میخونم و کم کم متوجه این مسئله شدم که چیکار کنم عضلات فک، ریه و زبان در یک حالت انبساطی قرار بگیره با تمرینات تنفسی، با تمرینات مدیتیشن های خاص که این مسئله برای من کاملا کمرنگ تر بشه و از کسی که تقریبا لال بوده و نمیتونسته حرف بزنه به بالای 99% مکالمه ساده و روان و سلیسی که خب همه صحبت کنن. ضمن اینکه یک نکته خیلی خیلی جالبی برای من همیشه توی ذهنم هست اینه که لکنت یک بیماری نیست، یک توپق طولانیه. همه آدما تو زندگیشون توپق میزنن، توی جملهشون توپق دارن. کسی که لکنت داره توپق بیشتری داره و اومدم اینو دیدم چقدر ساده میتونم باش کنار بیام و باش رفیق شدم، با لکنت خودم رفیق شدم، یه طوری پذیرفتمش و زمانی که پذیرفتمش یک اعتماد به نفسی پیدا کردم و این اعتماد به نفس رو از انجام تمرینات و تکنیک ها به دست آوردم و بسیار بسیار این اعتماد به نفس زیادتر شد تا اینکه خب سمینارهایی میرم و توی جمع خیلی راحت هم میتونم صحبت کنم. مثلا دیگه به لکنت فکر نمی کنم. حتی دوستان عزیزمونم که لکنت دارن میدونن زمانی که میخوان یک کتابی رو در یک جمع بخونن دقیقا روی حروف‌هایی گیر میکنن که براشون بولد میشه. در حقیقت میشه گفت منتظرن تا ببینن روی کدوم کلمات همیشه گیر میکردن، توی نوشتار کتاب اون کلمات رو برای خودشون بولد میکنن. ولی زمانی که ما این تمرینات رو انجام میدیم تمامی حروف با یک سطح و یک میزان از جلوی چشم کسی که لکنت داره میاد و رد میشه و کم کم خود به خود این مسئله به راحتی درمان میشه. چند تکنیکی داریم که امیدوارم عزیزان جان ازش استفاده کنن و مطمئنم که اگر عارضه لکنتشون فیزیکال نباشه درمان بشه. چند نفری رو دیدم که عارضه فیزیکی داشتن، یعنی مادرزادی بودن و این تمرینات رو انجام دادن هم درمان شدن، بالای 90% درمان شدن و عزیزانی که طبق عادت بوده لکنتشون هم به طور 100% درمان شد. و جالب. خب میتونی یک سری از این تکنیک ها رو بگی تا بله حتما استفاده بکنن ازش؟ بله حتما امروز در خدمت
شما هستیم، در خدمت عزیزانمون هستیم تا این تمرینات رو با هم انجام بدیم. ضمن که از شما تشکر میکنم، کافه بسیار زیباتون رو، کافه او رو در اختیار ما قرار دادین و این فضای نوستالژیکی که داره رو خیلی دوست دارم. ممنونم از شما اشکال جان. خب عزیزان جان، یک تمرین گذاشتم برای شما توی کانال یوتیوبم. تمرین تنفسی 6-3-6-3 هست. بسیار تمرین پرقدرتیه، حتما اونو انجام بدین. صبح‌ها میتونین انجام بدین و شب‌ها. یک تایمی رو برای خودتون در نظر بگیرید و اون تمرین رو انجام بدین. تمرین دوم ما خیلی ساده هست. سادگیش هم از این بابتی که ما دوستانی که لکنت دارن چاکرای گلوشون دچار اختلال هست و ما میخوایم این اختلال رو برطرف کنیم. این اختلال از کجا به وجود میاد؟ از آنبالانس بودن یا نامتعادل بودن انرژی که توی چاکرای گلو هست. ما میخوایم اینو تخلیه کنیم. چه کار میکنیم؟ تصور میکنیم جلوی ما دریا هست یا یک کاسه آب نمک میذاریم و این تمرین رو انجام میدیم. دستها به این صورت میره پشت سر و همزمانی که دستها رو میاریم جلو، زبان رو به سمت بیرون میاریم و صدای غرش ببر یا تایگر کار رو انجام میدیم. فقط این نوع تمرین انجام بشه. ببینید این تعداد به تعداد 12 بار هست، نه کمتر و نه بیشتر. تمرین شماره 2. با این تمرین میخوایم آلودگی ها، فشار و غم و کدورت رو از ریه هامون خارج کنیم. تمرین به این صورت هست که با عمل دم انرژی سفید و تمیز و سبک و خنک رو وارد ریه میکنیم و در بازدم آلودگی ها، غم، انرژی سنگین رو خارج میکنیم. چشم ها رو میبندیم و کف دست ها رو به آسمان. با عمل دم انرژی سفید تمیز و سبک و خنک رو وارد ریه میکنیم. به کف دست ها نگاه میکنیم. چشم ها رو باز میکنیم و به کف دست ها نگاه میکنیم. دست ها رو به سمت بالا میاریم به طوری که کف دست ها رو به سقف میشه. سرمون رو مقداری به عقب میبریم و با صدای انرژی آلوده، سنگین، غم و اندوه رو خارج میکنیم. دوباره چشم ها رو میبندیم و کف دست ها رو روی پاها میذاریم به طوری که کف دست ها به سمت سقف باشه. با عمل دم انرژی تمیز و سفید و سبک و خنک وارد ریه میشه. چشم ها رو باز میکنیم و به کف دست ها خیره میشیم. کف دست ها رو به سمت بالا میاریم به طوری که رو به سقف باشه. مقداری سر رو به عقب میبریم و با صدای آلودگی ها، فشار، غم و اندوه و غصه رو خارج میکنیم و ریه ما خنک میشه. دوباره کف دست ها رو به سقف میگیریم و دست ها رو روی زانو میذاریم. چشم ها رو میبندیم. با عمل دم
انرژی سفید، سبک و خنک وارد ریه میشه و ریه ما منبسط و نرم میشه. دست ها رو به بالا میاریم به طوری که کف دست ها رو به سقف باشه یا رو به آسمان باشه. سر مقداری عقب و با صدای گرما، سنگینی، غم و اندوه و حقارت رو به بیرون می‌ریزیم. این تمرین رو ما برای 6 راند یا 6 سری انجام میدیم. دوستان بازم تاکید میکنم تمرین تنفسی 6-3-6 رو حتما از داخل کانال پیگیری بفرمایید. موفق و مؤید باشید.